اسکار خوشمزه ترین آش میرسه به آش گوجه، یه آش بی دردسر و لذیذ. با اکوکوک همراه باشید. داخل قابلمه مقداری روغن بریزید. 1 عدد پیاز رنده شده اضافه و تفت بدید. زردچوبه، پودر گوجه و پاپریکا بریزید و به تفت دادن ادامه بدید. 1 پیمانه بلغور گندم، 2/3 پیمانه برنج که از 1 ساعت قبل خیس کردید و به مقدار کافی آب بریزید. درش رو ببندید و بذارید 2 ساعت پخته بشه. بعد از 2 ساعت نیم کیلو پوره گوجه فرنگی، و 400 گرم سبزی آش شامل تره، جعفری و گشنیز اضافه کنید. 1 قاشق رب بریزید و بذارید 1 ساعت جا بیفته. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. در آخر 1 پیمانه لوبیا چیتی پخته شده، نمک، فلفل قرمز و نصف لیوان آبقور اضافه کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دوستان برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید؟ روش شما برای پخت این غذا چیه؟ طعم فوق‌العاده این آش هر کسی رو مجذوب خودش میکنه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.